مدتیه که فکر میکنم دیگه تلس شدم. هر ترکیبی که میچینم دارم پشت سر هم میبازم. اون موقع مامانم و عمو حسن بودن که با ترکیبی که چیدن تونستم ببرم، اما الان دنبال کی بگردم؟ بابا داره آبرومو میره. گوشی بده میخوام برم آقا. داداشم گوشی ما بهت میگم بده آقا، باگه با تو نیستم. ولی داداشم که فوتبال بلد نیست، اما چاره ای نداره. خب واسه مهاجم مسی انتخاب میکنی یا رونالدو؟ من این انتخاب. سلام و درود خدایان بر شما. بالاخره اومدیم از داداش بزرگمون رونمایی بکنیم. آقا امروز شما این ترکیب رو داری میبینی، 11 نفر رو خالی کردم، ترکیب خودت باید بچینی. از 0 تا 500 تا بازیکن زیر دست میذاره. اخ ندارم، من آوردی اینجا نمیدونم، بلد نیستم، من هیچ چه فوتبال سر در نمیارم. ببین داستان اینجوریه، اینجا من همه دروازه‌بانایی که تو تیمم دارم رو باید نشون میدم و تو طبق سلیقه خودت هر کدومه که دوست داری انتخاب میکنی و ما مستقیما میذاریمش توی تیم. ولی خب باید جایی که میشه بازیکنای خوب انتخاب کنی. یه دفعه داریم مثلا میگم من میخوام بیر رامندو بذارم تو دروازه، خودمون میرم تو میالا من ترکیب تو رو بچینم. بله و در کنار اون تا آخر بازی مربیگری. خب میره سراغ اولی بازیکن. با کدوم بازیکن بخوای شروع کنی؟ کدوم مثلا اشاره بکن. چی الان حالا اون راستی پستشی هر کی بلدیم. خب کدوم اول؟ کدوم آفبک راست؟ آفبک راست. خیلی بلدی واقعا. کدومو میخوای انتخاب کنی؟ ما اول با دفاعی وسط شروع میکنیم. دفاع وسط. خب آقا یعنی همه دفاع وسطا ما آوردم. شما داری نگاه میکنی از این بالا تا این پایین همه دفاع وسطن. هر کدومو دوست داشتی میتونی انتخاب کنی. کدوم انتخاب کنی؟ خودت بگی دست بالا پایین کن. همه دفاع وسط. همه دفاع وسط. کیو انتخاب میکنی؟ آقا مگه میخوای پنالتی بزنی اونجوری گرفتی؟ میخوای نشون بدی اینجا به ما. کدومو انتخاب میکنی؟ مارکینیوز، روبن خدا دیگه بابا من هول میشم آقا. باید سوال ببینم نه که همهشون ژاپنی ماپونی هن درد ما نمیخورن. من این دلیخت رو انتخاب میکنم. چرا دلیخت رو انتخاب میکنم؟ خوشم میاد از بیار این همه بازی کن بلن سیسش سیس قشنگی داره. من سیسی انتخاب میکنم. دلیخت میشه بگی قبلا کجا بازی میکرده؟ نمیدونم فکر کنم توی فایل دیو کوزن بوده. پس دلیخ به عنوان اولی بازیکن اومد تو ترکیب. خب بازیکن بعدی کدوم میخوای انتخاب کنی؟ بابا بجام دیگه. دفاع راست. دفاع راست کی داری هستن ادعا؟ الان میگی رامین رضاییان رو بیارم. رامین رضاییان عشق تیم ما. بیا این همه دفاع راستا بگیر. اون کسی که دوست دارم رو میخوام بیارم. الان اینو کیو اصلا میشناسی تو؟ اصلا دوست داری کیا؟ اینا رو اکثرا من نمیشناسم. کیو میشناسی تو به ما اینو بگو. حکیمی رو میشناسم. خب رامین رضاییان. آقا بذار من اون کسی که دوست دارم رو بیارم. من رامین رضاییان رو میارم. هیچکی بهتر از محصول ایرانی نیست. پس رامین رضاییان به عنوان دومی بازیکن اومد تو ترکیب. خب بازیکن بعدی کیو دوست داری؟ کیو دوست داری؟ ژابی آلونسو سرمربی بود. دروازه‌بان. چرا همش داری با دفاع کار می‌کنی؟ قبلا دفاع ما یوازه می‌کردی تو. خط دفاعو بچینم. استراتژی من اینه. اگه می‌خوای خودت بری بسم الله می‌خوام من برم. نه نه چی میگی خط دفاع بچینم؟ جوزه مورینیو اینجوری سرمربیگری نمی‌کنه. بیا همه دروازه‌بانا رو واسط آوردم. دیگه کیو انتخاب کن درستایی باشه دیگه. دروازه‌بان. اونایی که مثلا قبلا توی بایرن مونیخ بازی می‌کردن اصلا نمی‌دونم من چون اصلا نمی‌دونه من دارم واسه کی تعریف می‌کنم. ببین من پیتر شیک بدم میاد. اصلا بچگی بدم میاد. اصلا می‌شناسی اونا؟ بدم میونه اصلا. از کی بودو؟ نمی‌دونم. آها فهمیدم. ادرسون انتخاب میکنه. چرا ادرسون؟ از ادرسون میشناسی تو؟ ادرسون ببین چهره چه پررو داره. من دوست دارم. بچه خلاف. آره. از ادرسون به عنوان دروازه‌بان وارد ترکیب شد. بعد یه میخوای بری بالا؟ همش تو دفاع ما. برو سراغ هافبک چپ. پست دلخواه من. اصلا ما هافبک چپ نداریم. وینگر چپ هم نداریم. اینه بابا هافبک هجومیه. اون دیگه چپ بازی میکنه. نمیدونم اسمش چیه. بیا ای ام اف بگی دست دیگه. این یه بازیکن درسته. بیا واسه ما پیدا میکنی یا نه؟ همش داری چرت و پرت میگی. بهترین پست. یعنی پست تخصصی میخوام که بیاره اینور بده داخل بزنه. ترکیب اونجوری نیست. اون وینگر این کارو میکنه. ترکیب من قراره بشینم. میدونین دارم چی میچینم؟ این نمیدونه خیلی. خیلی آنچنان بازیکنی هم ولو نداری. همینا هم از خودت باشه بابا. جوزه مورینیو یه بازیکنمو نداری. بابا بازیکن رو الان من اینا بالای 100 میلیون از این کارتاست. کاکا رو داری؟ به حال نمیکنم. بچه سوسوله. کاکا بدبخت در هافبک چپ دیبروینه رو انتخاب میکنه. دیبروینه به عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شو. قشنگ خدایی همین ترکیب من. من دنیای واقعی همین ترکیب میچیدم. برو پست بعدی ببینم کیو انتخاب میکنی. فوروارد راست. کدوم؟ راست. راست. تجربه من نشون میده که اینجا هالند به درد ما نمیخوره. و سوارز به درد من نمیخوره. اون بازیکن دلخواه من نیست. مثلا اینجا به هری کین حرف اضافی میزنه. بعد دنبال یه بازیکن خوب اون دو تیز میخوام. قیافه کدومش میخوره تون دو تیز باشه؟ وای ردش کرد. نیمار رو میگیرم. آره نیمار. من نیمارم. چه عجب. خدای شو. خدای شو. از نیمار به عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شو. خب دوستان. الان دیگه کیو میخوای انتخاب کنی؟ برو کنار نیمار. فوروارد من انتخاب بکنم. یه ریسکی داری انتخاب میکنی. من اگه بودم اونو میذاشتم آخری. چیزی که من میخوام انتخاب بکنم. ببین این قدش چنده؟ این نمیدونم قدش چنده. چقدی میخوام؟
قدش 189 خوبه. همینه. پا چپه. اشکال نداره همینه. اینو میخوای؟ اینو میخوام. دردونه. پس آدریانو به عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شد. خب خوبه. مهاجما رو بعد نچینی برزیلی چینی مهاجما رو. بازیکن بعدی کیو میخوای؟ من میگم بریم دفاع چپ نه تا این را اینم نه همین وسط. برو وسط و انتخاب این میخوام افق دفاعی. افق دفاعی 4 تا قدیمی میشناسی؟ 4 تا قدیمی. فقط تو ببین کدوم یکی از اینا رو توی اینترنت بیشتر دیدی همونو بیار. خب من دیدم. گردو رو دیدم. هر کیو بیشتر دیدی همونو. بزن من آقا چشمی به. نه نه اونو آقا چشمی. آقا وایس وایس وایس. بذار من ببینم کیو دوست دارم. من اینجا جاوی آنازو رو انتخاب می‌کنم. جاوی رو یاری که حالی میشه. اینو میارم. اینم جاویه دیگه. همینو میخوام. این یا اون. این که مظلومه. اینو میارم. من میارم وایس صحبت می‌کنم. پس جاوی آنازو به عنوان هافبک دفاعی وارد ترکیب شد. خب ببین عالی چی. من با این ترکیب خودم میرم میبرم. بقیه رو کیو انتخاب می‌کنی؟ هافبک وسط، هافبک هجومی یا دفاع وسط و دفاع چپ؟ دفاع چپ بیا دفاع چپ. دفاع چپ وسط آوردم. دفاع چپ. اصلا معلومه واسه کیو انتخاب کنی. آدم سرعتی میخوام. ببین این یه ماه کیو دیدم. مارسلو عزیزم. مارسلو سرعتی میگه. مارسلو رو من دوست دارم. آقا مارسلو سرعتی نیست. قدیمی. رال 2015 نمیدونم 2000 چند بود. دیدم این سانکر برای گرت بیل یه برگردون زد. از اون موقع از مارسلو به عنوان دفاع چپ وارد ترکیب شد. رال نگاه. کیو براش آورده تو. من خودم رئالی ام ولی این کارش به درد نمیخوره آقا. برو بعدی انتخاب کن. برو دفاع آخر بغل رامی رضاییان. من از فقط تنگیز که نیجاز رو میگذاریم. یا آقا این دفاع آخر بابا هر کیو که تو دیدی و انتخاب الان میشه خودت... این قرمزارم میشه انتخاب بکرد یعنی همه رو میتونی انتخاب کنی. همون مثلا اشاره کردی همون خوب بود. نه خیلی راماسو من نمیگیرم. بذار من ببینم چه جوری. نه نه برو بعد محمد برو بعدی برو بعدی. آقا بذار من قیافه رو ببینم. بذار من اینا مالی نیست با این بودن. این بدم میاد رودریگو ازش. نه خوشم نمیاد. نمیدونم رودریگو مهاجمه این رودیگره. خب هرچی اینجا هم هیزای خوبی نداری رو این یه مقدار هیزم یعنی اوکی ام این بازیکن خوبیه. این عالی اگه نمیگیرن هرچی بگی خوبه نمیارم. اون تیم هم دوست دارم. وای من میکنم. ببین بین منگول و پپه موندم. بازیکنام میخوام داش رئال مادریدی بچینم. آقا اینو بیا همین منگول رو بیا. منگول رو بیار بده من. پس منگول به عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شد. بابا دو تا داری. دو تا انتخاب کن. بده بری. خب هافبک راست. الان تو اونجا میخوای وینگر بذاری من هافبک آوردم ها. اونجا میخوای وینگر اگه بذاری بس که ترکیب خودت داره. اگه وینگر میخوای من وینگر بیارم. آره یه وینگر برام بیار. آقا فودن. آقا فودن یکی از بهتریناه. اینم دیدم بازیشو بد نیست. بچه خوبیه. بازیکنایی داره میبینم بدندار میخوام. به قیافه کدومشون میاد بدندار باشه؟ آقا انتخاب کن به خودت جواب نکنم انقدر گزینه نداره جلوش. دیماریا رو انتخاب. دیماریای بهتر نداریم. پس دیماریا به عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شد. خب ببین یه دونه مونده. این همین انتخاب کن. هافبک وسطی که میخوام انتخاب بکنم یه بازیکنی باید باشه که سرش ری بچنه. یه انتخاب. میدونم کیو انتخاب کنی. اینستا خیلی خوبه. اونم حالا نه بعد نیست. به نظرم بده. به درد نمیخوره. استاره مثلا من فکر بکنم من اینجوری نمیشه. آقا بیا اینیستا رو انتخاب میکنی. بعد اینیستا به عنوان بازیکن آخر وارد ترکیب شد. خب ترکیبو بعد بچی میگی ترکیب میگی میگی یاسر بلد نیستم. یاسر ترکیب بچی. از اونجایی که من اعتقاد به بازی باز دارم یعنی از اونجایی که بازی سازی از تو دفاع بعد شروع بشه. مثلا ترکیب جلو میخوای چند نفر باشه؟ مهاجم چند نفر میخوای؟ زود داش مهاجم دو نفر میخوام. همونجا خوبه همونا خوبن. ببین یه کاری کن نیمار رو یه مقدار بیار عقب تر یعنی نظیر اون باشه. فقط یه جور تنظیم بکن که نیمار وقتی تو بهش رسید اون وحشیه آدریانا کی بودون اون بکشه جلو یعنی سرعتو از 0% برسونه. با خدا وکیلی ترکیب من خوب نیست. نظرتون بخیر. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگه جدید هستین کانال ساب. حالا با ترکیبی که داداشم واسم چیده به سمت بازی اول میرم. حریف اول دیویژن 2 از ما قوی تر میفهمی از ما قوی تر یارو هیچ. ترکیب حریفو ببین. ترکیب حریفو ببین چی چیده. تو چی چیدی تو رو نگاه. نمیخوای ترکیب هایی تو ببینید نسبت اون بازی چیه؟ از نه فوروارد داره نه هافبک داره نه دفاع راست. ترکیب ما خدایه. من به نیمار اعتقاد دارم. میره گل میزنه و این بازی خودش نشون میده. 50 میلیون پاداش برای بچه ها. عجیبه کی؟ عجیبه متیفه. مادرو بکشم اقا یاورم جلو. بکش جلو. پاس بدم. برو دیگه من چیکار کنم پاس بدی نه برو جلو گل بزن. توت کن. چیکار میکنی آقای نیمار؟ سری بچرخ. بده ایکودو کن. بده اونور. شوت. وای پدر سوخته سلکت کرد. آقا خلاف قوانینه. این چه حرکتی؟ شوت.
بابا نمیخوره. بابا نمیخوره. توی دروازه آدریانو گل میزنه. بار میجلا. اعتقاد داشتم بهت گردن کلا. این الان داره سلفی میگیره. همانگ این کارا. برای من داره سلفی میگیره. مثلا یک و دو کنه ها. شوت بده راست، بده راست. آه دیگه مربیگری نکن. من خودم میدونم کجا بزنم. ببین میخوام یک و دو کنی بس. الان ترکیبشون عوض شده. بده. الان چیکار کنم؟ خودت برو. به کی پاس بدم الان؟ همین برام چیکارش کنم؟ یه سانت چیزی بکن. شوت کن همین. سرمربی بیگری نکن. من خودم بلدم چیکار بکنم. یارو دیویژن 2ه، تیمش از ما خیلی سرتره. هی داره میگه برو سانت کن. بابا سانت کردم واسه پسیوده. دو تا گل زدیم با استراتژی خودم. آها همینی برو. کجا برم؟ خب بگو چیکار کنم. بده اون دیماری رو بگی. آها بزن. بابا نرسید خدا. اون برو بگی. چپ نره. چپ نره. پشت خالیه. وسط وسطم بگی. فقط وسط. بابا رامین رضاییان نمیتونه بگیره. خب اون رامین رضاییان دیگه. وسطو بگیر. واو. دارم میگم وسطو بگیر دیگه. رامین رضاییان من گفتم بهت نیار تو. دیگه انتخاب اشتباه خودت. عجله نکن. بارامش بده خودش، بده خودش. شوتو بزن. تموم شد دارم. سلطان آدریانو 3-1 بودستم. وسطا رو بپا. وسطا رو بپا. وسط نده. هر کاری کرد وسط نده. وسط نده دارم میگم وسط نده. آقا سانت داره میکنه دیگه، من تقدیر من نیست که. خب ببین بازی رو باز کن. باز کردم. الان چیکار کنم؟ برو بیا رفیق. یارم عقب خب داره میگیره یارو. اینو بگیر. وای رضاییان. بابا چیکار میکنی؟ خیلی هولی. بابا دفاع داره باز میشه همینجوری. گرستون کودن داره همه رو میخوره. با این داره بد بازی میکنه. بازیکنای اونا دیدی تو؟ اون داره هی ترکیب میچینه. هی داره ترکیب میچینه. ما هیچ تعویض نداره. آه دفاع خالیه. یه وسط بگی عقب. آها وسطای بازی به همین دفاع نکرد. انقدر حرف نزن. برو. همه رو خورد. آروم افزاد همه رو خورد. بهتره دروازه رو انتخاب کردی. ما 3 باختیم. بازی اول واگذار کردیم و هیچ نتیجه‌ای به دست نمیاریم. پس باید برای بازی دوم یه ترکیب بهتر میچید. حالا با ترکیب جدیدی که چیدیم به سمت بازی دوم میرم. حریف بعدی دیویژن 3 این خوبه. مستر ایکس. ترکیب حریف رو نگاه کن. این چی چیده تو چی چیدی؟ خب ماشاءالله. بازی رو باز کن. تمرکز. عجله نداریم ما. خوبه. عالیه. سانت. آها. آقا این نمیتونه. دیبروینه اصلا راه نمیتونه. دیبروینه اصلا نباید بودوه. چیکار کنم الان؟ سانت کن. آها گلی. او چه سانتی چه گلی. بده سانت کن این گلی. وای ای وای بزن دوریالو آدریانو بده اون بعد. آها بزنه خودش پاس نمیخوام. پاس بد بدم اون پاچه بیه چجوری شد کنه. سه هیچ. انصراف میدن ریبنا میره. انصراف تو درفت. حالا با انصراف حریف بازی دوم رو 3-0 میبریم و دقیقا با همون ترکیب که چیدیم به سمت بازی آخر میرم. و اما حریف آخر I'm the villain. دیویژن 3 باید ببریم. ترکیب حریف هیچی نداره. 3 تا دفاع داره، 2 تا DMF داره. نمیدونیم رد چی مداش. 3 تا دفاع بیشتر نداره. مربی چی رو بازی کنیم؟ خب ببر سمت گوشه ها. بازی رو باز کن. دفاعشون کمه. پرس از جلو میخوام که بریم گل بزنیم. بده خودش. بابا برو دیگه. سانت. بزن. بگیرش. یا بعد پس بگیرش. اون داره بعد درسو خودش داره تک میره. پس نمیده. پس هم در حد پاس هم میزنه. عجله نکن. فقط اون نره. چه جوجو من بودم با 4 تا دفعه داریم گیر باز میگیرم. وای رامین رضایی. خب ولمون کن. رامین رضاییان آوردی همینه. خود دیبروینه ها. کنترل. خاک تو سرت من پا چپی باهای راست داری میزنی احمق. تو هیچ عقبیم گل نزدیم مگه ما. خوبه بچه ها خوبه. از هم خودمون استرس ندیم. تو نیمه دوم جبران میکنی. نگاه کن خوبه. دور رو نگاه کن. خب آقا آرام با آرامش باسکاری کن. تو پلو ند خودش توی دروازه آدریانو زد. نیمار زد. نه اون کسی که پاس زد آدریانو پاس زد. آدریانو چیپ توی دروازه کامبک تو بردو نیمار قرار در میاره. خودش ها بده رفت آدریانو 3-2 کامبک میزنیم. توی 20 دقیقه نشده کامبک زدیم. ببین همینو بعد حفظ کنیم. بکشم عقب یه ذره کشیدم عقب بالانس بازی کنیم. یه گل دیگه بزنیم خیالمون راحت بشه. یه گل دیگه میخوایم ها. یه گل دیگه بزنیم خیالمون راحت بشه. خودشه برو ببینم هر وقت گفتم بده شوت میخوام. توی دروازه 4-2 چه جوری 4-2 توی یه نیمه زدیم. دقیقه 8 شده تازه برگشتیم. خوبه عالیه. یه گل دیگه بزنیم کارشو تمام. نیمار وسط برو آرام خودت بزن. آدریانو
چه بازیکنی برات آورد. کشف استعداد. انصراف. اومد. خیلی پرروه. تموم علی. چند ثانیه؟ تا سوت پایان بازی. سوت بزن. بزن سوت تموم. بازی آخر با درخشش نیمار 4 بعدا کامبک میزنی و 3 امتیاز از به دست میاری. اگه از این ویدیو خوشتون اومد و دوست دارین که باز دور رضاشو بیارم توی ویدیو، حتما روی این دوتا ویدیویی که روی صورت حسینه دوتا کلیک بکن. خدا نگهدار.